سلام دوستان، خیلی خوش اومدید به کانال من عماد هستم. اومدیم یه جایی مثل بهشت، جزایر قناری، شهر تنریف یا حالا اسم شهری که من هستم سانتا دلا کروزه که فکر می‌کنم دومین شهر بزرگش باشه. من اینجا رو خیلی دوست دارم. امیدوارم باد اذیتمون نکنه و صدا خوب بیاد. ولی خب حیفم اومد که یه ویدیو خیلی قشنگ واسهتون نگیرم که زیبایی‌های اینجا رو بهتون نشون بدم. اینجا خب یک کلایمت خیلی خاصی داره. کل سال مثل بهار ایرانه. یعنی بین 18 درجه تا 22 درجه 23-4 درجه بیشتر دیگه نمیره الا چند روز توی تابستون. و یکی از بهترین و حاصلخیزترین خاک‌ها و کلا آب و هوا رو واسه زندگی واسه انسان داره. ما که دلمون میگیره از اروپای غربی، اروپای شمالی سعی میکنیم بیایم اینجا. الان سومین باریه که میام اینجا. خیلی اینجا رو دوست دارم. مردمش خیلی شادن، همیشه میخندن. خب معلومه به خاطر توریست بیشتر، ولی خب سطح زندگی زیاد اونقدر بالا نیست، ولی خب همه مردم شادن. به خاطر همین من اینجا رو خیلی دوست دارم. حالا یه ویدیو خیلی کوتاه می‌خواستم درست بکنم فرق بین اینجا با هلند، ببینیم کجا بیشتر به درد مهاجرت میخوره. اگه ویدیو اول منو دیده باشید کلا راجع به مهاجرت صحبت کردم که زیاد، یعنی اسپانیا اینجا که ما هستیم، با اینکه خیلی نزدیکتر به آفریقا تا به اروپا، از این ور روبروی مراکشه، یعنی توی قاره آفریقا میشه گفت مثلا حساب میشه. از اون ورم که 5000 کیلومتر تا کوباه، ولی خب جزو خاکی از اسپانیا. خیلی جالبه. قلمرو اونجاست. اینجا سومین مرتفع ترین آتشفشان دنیا رو داره. اولین هم از توی اروپا یا توی اسپانیا فکر می‌کنم. و همه چی اینجا داره. جنگل داره، کوه آتشفشان داره. اقیانوس اطلس پشت سرمونه، خیلی هم زیباست، خیلی هم خشنه. همه چی اینجا عالیه. ولی همونجور که گفتم اگه ویدیو اول ما دیده باشید، اسپانیا زیاد به درد مهاجرت نمیخوره. اینجا به درد کسایی میخوره که اگه یادتون باشه قولشو داده بودم که اگه خیلی پولدار هستید راجع به شما هم صحبت میکنم. اینجا به درد کسی میخوره که میخواد بیاد سرمایه‌گذاری بکنه، زندگی بکنه، پول زیادی داره. اینجا با 500,000 یورو شما اگه خونه بخرید یا حالا اینوست کنید، میتونید گلدن ویزا اینجا رو بگیرید که خیلی هم خوبه. دیگه اکسس دارید به کل اروپا، میتونید زندگی بکنید و یا یه بیزنسی راه بندازید. اگر هم خونه یا حالا چیز دیگه بگیرید که فکر می‌کنم لیز بهش میگن، یه میتونید خونه رو که میگیرید 15000 تا همون رو بدیدش اجاره به مدت 2 سال، 3 سال، 5 سال، یعنی 150,000 تاش برمیگره بهتون. یعنی 350,000 یورو اگه داشته باشید میتونید واسه سرمایه‌گذاری اینجا اقدام بکنید. ولی به درد کسی که میخواد بیاد حالا یا پناهندگی یا دانشجویی هم میشه اومد، ولی کار خیلی سخته پیدا کردن اینجا. آفیشیال خود اسپانیا میگه که 10% آنیمپلوی یا بدون کار، یعنی کارگیرشون نمیاد، 10% جامعه، یعنی از هر 100 نفر 10 نفر. ولی من میگم بیشتره، من میگم حدود 17% و حقوقا پایینه. البته خب اینجا زندگی کردن هم خیلی به مراتب ارزان‌تر از مثلا آمستردام که من زندگی میکنم. اینجا یه وعده غذا خوردن 10 یوروه، اونجا 20 یورو، دقیقاً 2 برابره. ولی حقوقا اینجا 2 برابر کمتر نیست. مثلا اینجا از 1200 تا 1400 تا شروع میشه، توی هلند از 2000 تا 2100 تا شروع میشه، 2200 تا شروع میشه. نهایتا کار جنرال داریم صحبت میکنیم. ولی اینجا سخت گیر میاد. یعنی اگه هلند با انگلیسی شما بتونید کارتون رو راه بندازید که کار بکنید، اینجا نه، اینجا باید اسپانیایی رو بلد باشید، حتی واسه کارهای جنرال و کارهای خیلی آسان‌تر. خب سعی میکنم توی ویدیو حالا همینجوری که دارم صحبت میکنم جای دیگر هم بذارم. امروز باد خیلی بدیه، هوا زیاد خوب نیست، یکی از بدترین روزایی که من اینجا بودم از نظر آب و هوا. و اینکه جای شما خیلی خالی اینجا تنریف. حتما اگه تونستید تشریف بیارید، یکی از بهترین جاها و فیوریتتون میشه، یکی از جاهای خیلی قشنگ اسپانیاست. فقط یه نکته رو من عرض بکنم، فرق بین هلند و اسپانیا از نظر اقتصادی که بهتون گفتم اینجا زیاد به درد نمیخوره اگه شما خیلی پول ندارید میخواید مهاجرت بکنید، ولی زندگی اینجا در جریانه. یعنی زندگی کردن اینجا واقعا در جریانه و وقتی که مردم رو میبینید همه شادن، همه لبخند میزنن. مثل زندگی رباتیک توی هلند یا حالا به مراتب بدتر توی آلمان نیست که همه
مثل ربات کار میکنن، یعنی صبح تا شب فقط دارن کار میکنن و بعدش میان خونه میخوابن و هیچی. باز دوباره همون پولایی که در میارن و باید بدن که بیان اینجا مسافرت، اینجا اشغال بکنن، غذا بخورن، غذای خوشمزه بخورن. مثلا هلند مثلا غذای خوشمزه واقعا نداره، یا آب و هوا که اصلا افتضاحه، اصلا 7-8 ماه اصلا شما همش بارون و باده و به هیچ عنوان خورشید رو نمیبینید، چیزی که اینجا هر روز هستش. اینجا مواد غذایی خوشمزه است چون آفتاب دیده، نه توی گلخونه توی هلند بار اومده یا رشد کرده. به خاطر همین اینجا از نظر عشق و حال و زندگی کردن و لذت بردن، اینجا هلند واسه پول در آوردن، که حالا همون پول در آوردن هم یه بحثیه که میشه راجبش کلی صحبت کرد. یعنی اینکه یه پولی در میارید ولی همونو باید بدید بابت خونه زندگی که خیلی گرونه توی هلند. خب این دیگه پرحرفی نمی‌کنم، یه ویدیو خیلی کوتاه بود راجع به فرق بین اسپانیا و حالا جزایر قناری. قاعدتاً جزایر قناری که جزو قلمرو اسپانیاست با هلندی که من زندگی میکنم، 100% اگه من پول زیادی داشتم اینجا زندگی میکردم، نمیرفتم هلند، ولی خب فعلا مجبورم که هلند رو اونجا باشم تا ببینیم چی میشه. فعلا خداحافظ شما.